سلام و ارادت به شما دوستان عزیزم به یک قسمت دیگه از سری 400 داستان کوتاه انگلیسی برای بهتر شدن مکالمه انگلیسی شما و برای اینکه زبان انگلیسی شما به یه لول بالاتر بره. خیلی خیلی خوش اومدید بچه‌ها. ما این سومین ویدیویی هستش که توی این سری تقدیم شما دوستان عزیز میشه و در پایان این سری از ویدیو شما با همدیگه در واقع 400 داستان رو پشت سر گذاشتیم. توی این ویدیو هم 7 داستان کوتاه براتون آماده کردم. در خلال این داستان ها 2 تا اتفاق باید برای شما بیفته. 1 کلمات جدید یاد میگیرید، 2 ساختارسازی با جمله ها رو یاد میگیرید و 3 حالا تلفظ بعضی از کلمات یاد میگیرید و تمرین میکنید و لابلای این داستان ها بعضن حرفای خنده‌دار یا رمز و رازهایی برای زندگی هم هست. لطفاً ما رو با لایک و شیر و کامنت حمایت بفرمایید. بریم بچه اولین داستان امروز داشته باشیم. اسپین که میشه همون اسپانیا. میر ادواردز likes singing very much but he is very bad at it. He went to dinner at a friend's house last week. میر ادواردز از آواز خوندن خیلی خوشش میاد. خب بچه‌ها دقت داشته باشید دوستان عزیزم که من خیلی آروم در واقع جملات رو دارم میخونم دیگه، درسته؟ میر ادواردز likes his singing داره میگه که اینا میر ادوارد ظاهرا سید هم بوده میره، چون آواز خوندن رو خیلی دوست داره. but he is very bad at it اما اون خیلی بد این کار رو انجام میده. he went to dinner. went گذشته go هست. at friend's house last. اون هفته گذشته رفت شام خونه خلاصه دوستش. there were some other guests there too. میگه اونجا مهمونای دیگه ای هم بودن. they had a good dinner. شام خیلی خوبی درست کرده بود. and then the hostess went to Mir Edwards and said you can sing Peter. بعد اون میزبانش، خانوم میزبان در واقع، the hostess خانوم میزبان went to Mir Edwards رفت به سمت میر ادوارد و گفت میتونی برام بخونی پیتر؟ میر ادواردز likes ببخشید رفتیم صفحه اول. please sing us something. لطفاً برای ما آواز بخون. میر ادواردز was very happy and he began to sing an old song about the mountains of Spain. میر ادوارد خیلی خوشحال شد. was very happy خیلی خوشحال شد. and he began بچه ها گذشته begin هست. begin میشه شروع کردن. خب حالا چرا began گفته میشه؟ چرا بعضی جاها ایدی میگیره؟ گذشته ساده چیه؟ حال ساده چی؟ اینو باید برید توی پلیلیست گرامر ببینید. to sing an old song about the mountains of Spain. اون شروع کرد یک آهنگ در مورد یک آهنگ قدیمی در مورد کوههای اسپانیا رو خون. The guests listened. ببینید بچه ها اینجا دوباره گذشته است منتها ایدی گرفته، درسته؟ to eat for a few minutes. میگه مهمونا چند دقیقه‌ای بهش گوش دادن. and then one of the guests began to cry. و بعد از چند دقیقه یکی از مهمونها شروع کرد به گریه کردن. حالا باید ببینیم چرا شروع کرده به گریه کردن، چون این واقعا خواننده بدیه. she was a small woman. اون یه خانم حالا نسبتاً کوچولو بود، یعنی منظورش راجع به اندامش داره صحبت میکنه دیگه. and had dark hair and very dark eyes. موهای مشکی داشت و چشمانی هم خیلی، حالا چشمش هم خلاصه مشکی بود. one of the other guests went to her. یکی دیگه از مهمونا رفت سراغش. put his hand on her back and said please don't cry. یکی از مهمونای دیگه رفت سراغش. put his hand. خب ببین بچه اینجا متوجه میشیم که یه آقایی بوده رفت خلاص سراغش دیگه. put his hand چون داره میگه هیس، بچه ضمیر هیس برای آقایون استفاده میشه. دستشو گذاشت پشتش و بهش گفتش که please don't cry. لطفاً گریه نکن. are you Spanish؟ آیا شما اهل اسپانیا هستید؟ another young man asked do you love Spain؟ یکی دیگه از اون آقایون حالا جوان ازش پرسید که آیا عاشق اسپانیا هستید؟ چون داشت از اسپانیا خوند. خانم زد زیر گریه
بعد ازش پرسید که اسپانیایی هستی، عاشق اسپانیا هستی، چی آخه قصه داره اینجوری گریه میکنی؟ No she answered. جواب داد که نه. یه نکته جذاب براتون میگم بچه، توی داستان ما توی فارسی وقتی میخوایم نقل و قول کنیم چی میگیم؟ میگیم که مثلا فلانی این رو گفت و بعد اون جمله رو میاریم. تو انگلیسی برعکسه، اول جمله رو میارن بعد میگن اون گفت. میبینی این و معمولا هم بین کوتیشن قرار میدن. این علامتی که اینجا دارید میبینید no، خب she answered اون گفت نه I'm not Spanish and I've never been to Spain. داره میگه که من اسپانیایی نیستم و هرگز هم به اسپانیا نرفتم. I'm a singer and I love music. من یک خواننده هستم. سینگر بچه‌ها میشه خواننده و من عاشق موسیقی هستم. همین، یعنی داستانش حالا خیلی نکته خاصی نداشت، فقط داستانش این بود که این خانم خواننده بود بعد عاشق موسیقی بود، چون اینو خونده بود این زده بود زیر گریه. احتمالاً انقدر بد بوده از این که داره اینقدر این بد میخونه اینو گریه کرده، هیچ نکته اخلاقی نداشت. heavy cupboard. cupboard بچه ها میشه کابینت. خب heavy میشه سنگین، heavy cupboard میشه کابینت سنگین. Miss Green had a heavy cupboard in her bedroom. خانم گرین تو اتاقش یک کابینت خیلی سنگین داشت. Last Sunday she said. یک شنبه گذشته اون گفت I don't like this cupboard in my bedroom. من خوشم نمیاد که این کابینت توی اتاق خواب منه. The bedroom is very small and the cupboard is very big. اتاق خواب من خیلی کوچیکه و این حالا کابینت که اینجا هست خیلی بزرگه. I'm going to put it in a bigger room. من میخوام اینو توی اتاق بزرگتری بذارم. I'm going to یعنی در واقع در راجع به یک ارزم حضور شما راجع به یک اتفاقی در حال در واقع در مورد آینده داره صحبت می‌کنه که خیلی زود میخواد اتفاق بیفته بچه‌ها. I'm going to در واقع یک حال استمراری هستش، اشاره به آینده داره. من میخواهم آن رو در اتاق بزرگتری بزنم، یعنی داره یه برنامه‌ریزیش یواش یواش میکنه که این کار انجام بده. But cupboard was very heavy and Miss Green was not very strong. اما اون کابینت خیلی سنگین بود and Miss Green was not very strong. و خانم گرین هم اونقدر قوی نبود. She went to two of her neighbors and said. neighbors بچه ها میشه همسایه. She went گذشته go، اون رفت به سراغ دوتا از همسایه هاش and said و گفت please carry the cupboard for me. carry the cupboard for me. لطفاً این کابینت رو برای من جابجا بکنید. Then she went and made some tea for them. بعدش اون برگشت خونه و خلاصه یه چایی برای اینا درست کرد. خب ببین بچه برای چای درست کردن چه عبارتی استفاده شده؟ made استفاده شده. make some tea, make some coffee, make some juice. ببینید بچه ها این ساختاری هست که اینجا شما میتونید استفاده کنید و البته made گذشته make میشه. Then two men carried the heavy cupboard out of Miss Green's bedroom. بعد اون دوتا آقاه اون کابینت خیلی بزرگ و از اتاق خواب خانم گرین بردن بیرون and came to the stairs. و اومدن به راه پله ها. stairs میشه راه پله. بعد چی شد؟ One of them was in front of the cupboard and the other was behind it. یکی از اونا جلوی خلاصه این کابینت رو گرفته بود and the other was behind. یکی دیگه هم پشتش گرفته بود. They pushed and pulled for a long time and then they put the cupboard down. اونا برای مدت خیلی زیادی هل دادن و کشیدن. پوش بچه ها میشه هل دادن، پول میشه کشیدن. یکی از علامتایی که رفقا وقتی که حالا تو فروشگاه‌های مختلف شما میرید، مخصوصا تو خارج از کشور میبینید، رو بعضی از درها نوشته پوش و پول. بعضی این جزء کلماتی هستش که خیلی اشتباهشون میکنن. پوش که نوشته یه اون مثلا درو میکشه به سمت خودش، در حالی که درو باید هول بده. توجه میکنید؟ پس پوش میشه هول دادن، پول میشه کشیدن.
خب they pushed and pulled for a long time. اونا برای مدت طولانی خلاصه هول دادن و کشیدن and then they put the cupboard و آخرش خلاصه این کابینت رو گذاشتنش رو زمین. Well, one of the men said to the other. یکی از اون دوتا مردا با اون یکی گفت we're not going to get this cupboard upstairs. ما که نمیتونیم اینا رو این حالا کاپبورد یا این عرضم به حضور شما کابینت رو ببریم بالای پله ها. Upstairs, the other man said. مرد اون یکی آقا گفت بالای پله ها. Aren't we taking it downstairs? نمیخوایم اونو ببریم پایین پله ها. حالا اینجا دارن اینو با هم دیگه بحث میکنن بالاخره اینو باید ببرن بالا یا باید ببرن پایین. خودشون هم اینجا الان گیج شدن چیکار باید بکنن. اینم باز خیلی پایان باز داره مثل فیلمای اصغر فرهادی، چون یه حالت یه جوکی داره دیگه. متأ این جوکش شاید برای ما فارسی زبانا خیلی خنده‌دار نباشه، ولی خلاص جوکش این بوده که اینا آوردن 2 ساعت از تو اتاق بیرون، بعد 2 ساعت بردن بالا آوردن پایین، بردن بالا آوردن پایین، آخرش هم نفهمیدن که این آقا باید ببرن بالا یا باید ببرن پایین. بالاخره این جوکش این بود. امیدوارم که بچه‌ها تا اینجا از دیدن ویدیو لذت برده باشید. اگرچه که جوکایی که داشتی خورده سرد بوده، ولی به نظرم آموزش انگلیسی که توش داشته خیلی گرم بوده و اگر اینطور بوده لطفاً لایک و همین الان به افتخار خودت که برای یادگیری داری وقت میذاری بزن. کاوبوی. خب بچه‌ها خب دیگه کاوبوی دیگه همتون میدونید راجع به در واقع کی ما داریم صحبت میکنیم. یک سوارکار خاص با یه تریپ خاصی دارن دیگه. فیلمای کاوبویی همتون دیدید. کاوبوی. A cowboy rode گذشته ride into wind and stopped at the saloon for a drink. یه سوارکاری برای بردن یه مسابقه‌ای خلاصه وارد شهر شد، خب and stopped at the saloon for a drink و برای نوشیدن یه چیزی کنار یه سالونی خلاصه متوقف شد. سالون اینجا حالا میتونه یه کافی شاپ باشه، میتونه عرضم به حضور شما یه رستورانی باشه. وقتی حالا این فیلم‌های کاوبوی اینا رو اگه شما دیده باشید دقیقاً میدونید که راجع به چی داریم حرف میزنیم. Unfortunately, the locals always had a habit of picking on strangers. خب ببینید بچه‌ها یه اصطلاح خیلی خیلی جذاب اینجا داریم، درسته؟ Picking on something or picking on someone. ببین pick on someone خب میشه سر به سر کسی گذاشتن. I was picking on my brother. من داشتم سر به سر برادرم میذاشتم. I was picking on my little sister. داشتم سر به سر خواهر کوچیکترم میذاشتم. حالا اینجا picking on stranger میشه سر به سر غریبه ها گذاشتن. stranger میشه غریبه. Unfortunately میشه متاسفانه. The locals یعنی محلی ها. Always همیشه. Had a habit یه عادتی داشتن از چی؟ Of picking on strangers. ببینید رفقای عزیزم دوباره مثلا راجع به حرفای اضافه اگه اینجا بخوایم صحبت کنیم، پیک حرف اضافهش میشه آن. وقتی پیک با حرف اضافه آن بیاد چی میشه؟ معناش میشه سر به سر گذاشتن. پیک وقتی با حرف اضافه آپ بیاد یعنی سوار کردن، بلند کردن یه چیزی. پس این حرفای اضافه خیلی نقش مهمی دارن. خب بریم ببینیم چی میشه. When he finished his drink وقتی که این آقای کاوبوی خلاصه درینکش نوشیدنش تموم کرد he found his horse had been stolen. اون دید که اسبش دزدیده شده. خلاصه داستان جالب شد. He went back into the bar handily flipped his gun into the air. خیلی اینجا جالب شد. He went back اون برگشت into the bar برگشت به کافه. handily flipped. ببینید بچه ها handily میشه چی؟ میشه خیلی ماهرانه. flipped his gun into the air. اسلحه‌شو در آورد و گرفت به سمت بالا. دیدیم میگم الان شما صحنه‌شو بکنم خیلی خوب بتونید تصور کنید. این فیلمای کاوبویی دیدی دیگه. اسلحه‌شو یه دفعه از جاش در میاره میکشه به سمت بالا. caught it above his head. caught it above his head. بالا سرش نگه داشت. without even looking. بدون اینکه نگاه کنه. and fired a shot into the ceiling. و یه تیر به سمت سقف
شلیک کرد. fired a shot، شلیک کرد. این ceiling بچه ها میشه چی؟ ceiling میشه سقف. خلاصه این آقای برگشته تو تفنگو خیلی ماهرانه در آورد و یه تیر هوایی شلیک کرد. Which one of you sidewinders stole my horse؟ خب بچه ها اینجا باز یه اصطلاح دیگه داریم. sidewinder میشه به درد نخور. خب He yelled with surprising forcefulness. No one answered. خب ببینید بچه ها forcefulness یعنی خیلی مقتدرانه و محکم و خیلی با اقتدار. surprising یعنی با تعجب بسیار. خب which one of you، اون با تعجب خیلی بسیار زیاد yelled، فریاد زد. which one of you sidewinders stole my horse؟ کدوم یکی از شما آدمای به درد نخور، ببینید which one of you sidewinders، کدوم یکی از شما آدمای به درد نخور stole، دزدیدید my horse، اسب منو دزدیدید. هیچ کسی بهش هیچ جوابی نداد. خب به نظرم یه خورده داستانش باز جذاب‌تر از قبلی هست. alright I'm gonna، بچه ها I'm gonna در واقع مخفف چیه؟ I am going to. I'm gonna میشه gonna همون میشه going to. I'm gonna have another beer. من خلاصه میرم یه آبجوی دیگه بالا. And if my horse ain't back. ببینید بچه ها این خیلی خیلی کلمه جالبی. ain't A-I-N-T چیز مخفف چیه؟ are not بچه ها میشه ain't. are not میشه ain't. if my horse ain't back یا میتونید ترجمه کنید are not back outside by the time I finish. داره میگه که من میرم یه آبجوی دیگه بزنم. and if my horse اگر اسب من ain't back بر نگشته باشه outside بیرون by the time I finish تا زمانی که من دارم اینو تموم بکنم I'm gonna do what I done in Texas. من همون کاری رو که تو تگزاس انجام دادم انجام خواهم داد. and I don't like to have to do what done in Texas. و من دوست ندارم اون کاری که تو تگزاس انجام دادم و اینجا دوباره تکرار کنم. خب خیلی قصه به نظر من جذاب شد. Some of the locals shifted restlessly. بعضی از اون محلی‌ها خودشونو جمع و جور کردن. ببینید بچه‌ها اینجا دوباره یه اصطلاح shift restlessly، جمع و جور کردن. The man true to his word had another beer. اون آقاه طبق گفته‌هاش، ببینید طبق گفته‌هاش true to his word، طبق گفته‌هاش یه آبجوی دیگه زد و walked outside، اومد بیرون. and his horse had been returned to the post. و اسبش برگشته بود به جای اولش. خب ببینیم چی میشه. He saddled up and started to ride out of the town. Saddled up بچه ها میشه زین کردن. Saddle up میشه زین کردن. خب he saddled up یعنی اسبش زین کرد. and started و شروع کرد to ride out of town، به سمت خارج شهر حرکت کرد. The bartender wandered out of the bar and asked. اون حالا آقایی که در واقع چی میگن کار درست کردن نوشیدنی رو انجام میده. حتی اینجا ما ساقی نوشتیم، ساقی خیلی ترجمه جذابی نیست واقعا برای کلمه بارتندر. بارتندر اون کسیه که پشت در واقع میز وای میسته و نوشیدنی برای ملت درست میکنه. wandered با تعجب بیرون اومد از بار و پرسید. say partner before you go what happened in Texas. hey رفیق قبل از رفتن بگو چه اتفاقی توی تگزاس افتاد. چون تاییدش میگه بگو من همون کاری که تگزاس کردم و با شما میام تکرار میکنم. the cowboy turned back and said. اون سوارکار برگشت و گفت I had to walk home. مجبور بودم پیاده برگردم خونه. یعنی تگزاس هم که بودم عکس اسبان رو دزدیدن، من هیچ کار خاصی نکردم، پیاده برگشتم خونه. اینم خلاصه نشون میده بعضی وقتا تهدید کردنم خوب جواب میده. خب بچه‌ها این واقعا داستانش خنده‌دار بود به نظرم. اگه واقعا اینطور بوده لایکو بزن. اصطلاحات خیلی جذابیه به نظرم توی این قصه تونستیم با هم دیگه یاد بگیریم. من که خیلی کیف کردم. The two brothers، یه قصه دیگه هم با هم دیگه داشته باشیم. دو تا برادر. This is a story about two brothers named James and Harry. این داستان در مورد This is a story، این یک داستانه
چی؟ about درباره دو تا برادر two brothers به نامهای جیمز و هنری. one was a very good boy. یکی از اونا پسر خوبی بود. His name was James. اسمش جیمز بود. He always made his mother very happy. اون همیشه مادرشو خیلی خوشحال میکرد. He made his mother very happy. اون مادرش همیشه خیلی خوشحال میکرد. His clothes were always clean and he always washed his hands before he ate his dinner. His clothes were always clean. فکر کنم بچه جملات خیلی واضحه دیگه ها. لباسش همیشه خیلی تمیز بود. He always washed his hands. اون همیشه دستشو قبل از خوردن شام میشست. The other boy was Henry. اون یکی پسر اسمش هنری بود. Henry was a naughty boy. Naughty. بچه ببینید این کلمه naughty میشه شیطون، بازیگوش. He was a naughty boy. هنری خیلی پسر شیطونی بود، خیلی بازیگوش بود. He did not close the doors. اون درا رو نمیبست. He kicked the chairs in the house. به صندلیایی که داخل خونه بود لگد میزد. When his mother asked him to help her, he did not want to. وقتی مادرش از هنری سوال میکرد یا میخواست که بهش کمک بکنه، اون کمک نمیکرد. خلاصه خیلی پسر بدی بود. Sometimes he took cakes from the cupboards and ate them. بعضی اوقات اون از داخل این کابینت کیک رو برمی داشت و میخورد. He liked to play in the street. و دوست داشت که توی خیابونا بازی کنه. He always made his mother very angry. اون همیشه مادرشو خیلی عصبی میکرد. One day the school was not open. یه روزی مدرسه تعطیل بود. The two boys went to the park to play. این دوتا داداش یا این دوتا پسره رفتن پارک بازی کنن. Their mother gave them some money. مامانشون بهشون یه مقدار پول داد. خب and told them و بهشون گفت to buy their lunch with their money. که برای خودشون با این پول ناهار رو بخرن. They took a ball with them. اونا یه توپ با خودشون بردن. Before going to the park, قبل از اینکه به پارک برن, they stopped to buy lunch. اونا یه جایی توقف کردن که در واقع ناهار رو خلاصه برای خودشون بخرن. James bought a sandwich with his money, but Henry bought a large packet of sweet and ate them all. خب جیمز اون پسر خوبه بود دیگه، با پولش یه دونه ساندویچ خرید، اما هنری اون پسر بده چیکار کرد؟ باut بچه گذاشته بایه. A large packet یه بسته بزرگ شیرینی خلاصه خرید و بعد چیکار کرد؟ And ate them all. همش هم یه جا خورد. After lunch the two boys played in the park with their ball. بعد نهار این دوتا برادره با توپشون تو پارک مشغول بازی شدن. Then Henry wanted to go home because he was feeling sick. بعد هنری چون حالش خوب نبود، احساس بیماری داشت، میخواست که بره خونه. He had eaten so many sweets. اون یه عالمه شیرینی خورده بود. When they got home, وقتی که اونا رسیدن خونه, his mother put him in bed. مامانش اونو گذاشت تو رخت خواب without any dinner. بدون که هیچ شامی بخوره. And told him that it was wrong to eat sweets for lunch. و بهش گفتش که خوردن این شیرینی ها برای نهار کار خیلی اشتباهی بود. خلاصه اینم داستان دو تا برادر بود که به این شکل تقدیم شما دوستان عزیز شد. بیشتر از حالا این داستان ها در واقع به شما کمک میکنه که ساختار سازی، جمله سازی تو انگلیسی رو یاد بگیریم. ببین نکنید این در واقع میتونه به شما کمک کنه. وقتی من حالا فرض کنید که میخوام توی یه مکالمه این نشستم، من میخوام راجع به بچه‌هام صحبت کنم. خب ببین مثلا میگم آره مثلا این که بچه‌های من خیلی پسر خوبیه، تو همه کارا به من کمک میکنه. اون یکی مثلا بچه‌ای که من دارم همش دنبال شیرینی خوردن و بازیگوشی اینجور چیزاست. دقت میکنین این به شما کمک میکنه که در واقع توی مکالمه از این جملات بتونید استفاده کنید. بریم بچه‌ها یه داستان دیگه ما هم دیگه ببینیم. من که خودم خیلی لذت میبرم از خوندن این داستانا. واقعا یکی از همه ویدیوهایی که ضبط میکنم لذت میبرم، ولی این داستانا برای من از همه خیلی جذاب‌تره. You haven't got a phone. تو هنوز تلفن نداری.
Mrs. Harris lives in a small village. خانم هریس توی یک مزرعه کوچیک زندگی میکنه. دوستان عزیزم این جمله حال ساده است. Mrs. Harris lives وقتی که سوم شخص هست ما مجبوریم که یک اس به آخر فعلی که داریم استفاده میکنیم اضافه کنیم. برای اینکه مخصوصا دوستان عزیزی که میخوان امتحان تافل و آیلتس و PTE بدن خب و توی اینا معمولا خیلی مهم هستش که شما گرامر رو بدونید، حتما توصیه میکنم پلیلیست گرامر رو ما رو ببینن. ولی حالا رفقایی که میخوان انگلیسیشون رو بهبود بدن، مکالمه راحت صحبت کنن، کشوری خارجی که رفت آمد میکنن، بتونن کار خودشون خلاص راه بندازن، گلیمشون از آب بکشن بیرون، یا فیلم که نگاه میکنه بدون زیرنویس ببینه شاید خیلی براشون پوینتی نداشته باشه دیدن این ارزم به حضور شما گرامر رو، چون ما از روش ایمیتیشن در واقع تو کانال صدای استرالیا استفاده می‌کنیم. فکر می‌کنم تنها کانال فارسی زبانی هستیم که از این روش استفاده می‌کنیم. یک روش بین‌المللیه. هنوز متأسفانه خیلی از رفقای ما که الان تو یوتیوب هم دارن انگلیسی درس میدن هنوز به اون روش قدیمی که هنوزم تو ایران تو آموزش قادر تدریس میشه همون روش دارن استفاده می‌کنن. Her husband is dead but she has one son. شوهرش فوت کرده but she has one son. اما یه دونه پسر داره. He is 21. پسرش 21 سالشه and his name is Jeff. اسم پسرش هم جفه. He worked in the shop in the village. اون توی خلاصه فروشگاه تو دهکده کار میکرد. And lived with his mother. و با مامانش زندگی میکرد. But then he got work in a town. اما بعد از یه مدتی اون یه دونه کار تو شهر گرفت and went and lived there. و بعد رفت و خلاصه اونجا شروع کرد زندگی کردن. Its name was Green. اسم اون شهره Green بود. اصلا بچه‌ها میدونید Green میشه سبز، سی هم میشه دریا. خب ما معمولا این دیگه دریای سبز ترجمه نمی کنیم، اسم چون شهره به همون شکل اینو میام قرارش میدیم. این یادتون باشه. It was quite a long way from his mother's village. ببینید بچه‌ها به جای اینکه بگی very long way، ببینید این خیلی جذابه که از کلمه quite میاد استفاده میکنه. دقت کنید به این ساختار، مخصوصا اون رفقایی که میخوان تافل امتحان بدن یا PTE امتحان بدن. شما همچین کلمه‌ای مثلا به جای اینکه بگید very much very long از این کلمات این شکلی استفاده کنید، باید از این عبارت رو به کار ببرید که همون اگزمینر رو در واقع یه جوری ایمپرسش کنید، هم نمره خودتون میتونید ببرید بالاتر. It was quite a long way. خیلی جمله جذابیه با اینکه خیلی ساده است. From his mother. از شهر از اون دهکده خیلی دور بود. And she was not happy about this. و اون از این بابت خوشحال نبود چون شوهرش که فوت کرده بود، بچه‌ش هم ازش دور شده بود دیگه. But Jeff said. اما جف بهش گفت There isn't any good work for me in the country. خب ببینید دوستان عزیزم اینجا باز یه عبارت خیلی جذاب شما دارید میبینید. country خب معناش اینجا میشه دهکده. خیلی بهش دقت کنید. خب وقتی کمی که در واقع country میاد با home country معناش میشه کشور، اما اینجا معناش میشه چی؟ میشه دهکده country. خب there isn't any good work for me in the country. داره میگه تو اون دهکده خیلی شغل مناسبی برای من نیست. mother مامان. and I can get a lot of money in Green and send you some every week. و من اینجا میتونم خیلی پول در بیارم تو Green and send you و برای تو هر هفته یه مقدار بفرستم این پول. Mrs. Harris was really angry last Sunday. میگه یک شنبه گذشته خانم هریس خیلی عصبانی بود. She got in a train and went to her son's house in Green. خانم هریس خلاصه به یه دلیل که معلوم نیست خیلی عصبانی بود، خلاصه پرید. She got in a train. She got in a train. اون سوار قطار شد. And went to her son's house. و رفت خونه یه پسرش تو Green. Then she said to him. و بعد بهش گفت Jeff, why do you never phone me? و بعد بهش گفت Jeff, برای چی تو هرگز با من تماس نمیگیری، زنگ نمیزنی؟ Jeff laughed. Jeff خندید. But mother, he said. اما بهش گفت اما مامان, you haven't got a phone. تو که تلفن نداری که من بهت زنگ بزنم. بعد she answered no. بهش گفت نه I haven't but you've got one. میگه که بهش گفتش که من که تلفن ندارم اما تو تلفن داری. خلاصه
مامانش گفت آقا تو تلفن داری من ندارم، چرا به من تماس نمیگیری؟ اینم خلاصه از این داستانه. خدا انشالله همه مادرایی که هستن در بین ما رو حفظ کنه، اونایی هم که در قید حیات نیستن همشون انشالله خدا رحمت کنه. خب امیدوارم که بچه از این داستان هم لذت برده باشین. بریم یه داستان دیگه هم با هم دیگه ببینیم. Mr. Robinson's never went to a dentist. آقای رابینسون هرگز پیش دندون پزشک نرفته بود. Mr. Robinson's never went to a dentist because he was afraid. آقای رابینسون هرگز پیش دندون پزشک نرفته بود because به خاطر اینکه he was afraid، به خاطر اینکه میترسید. خب بعضی داریم که در واقع فوبی دندون پزشکی دارن. But then his teeth began hurting a lot. اما یه روز دندونش به شدت درد گرفت. And he went to a dentist. و اون رفت سراغ دندون پزشک. The dentist did a lot of work in his mouth for a long time. دندون پزشک یک عالمه did a lot of work، یه عالمه کار خلاصه داخل دهنش انجام داد و مدت زیادی روی دندوناش کار میکرد. On the last day Mr. Robinson said to him، روز آخر آقای رابینسون بهش گفت How much is all this work going to cost? How much is all this work going to cost? همین کاری که دستمزد همین کاری که کردی چقدر میشه؟ The dentist said 25 pounds. 25 پوند میشه حالا تمام کاری که کردم. But he did not ask him for the money. اما اون از آقای رابینسون تقاضای پول نکرد. After a month Mr. Robinson phoned the dentist and said، بعد از یه ماه خلاص اون آقای رابینسون با دندون پزشک تماس گرفت و گفت You haven't asked me for any money for your work last month. تو هیچ پولی از من نخواستی برای کاری که ماه گذشته برای من کردی. You haven't asked me، تو از من هیچ درخواستی نکردی. For any money، برای پول. For your work، برای کاری که انجام دادی. Last month، ماه گذشته. The dentist answered. اون خلاصه دندون پزشک گفت I never ask a gentleman for money. من هرگز از انسانهای نجیب، کسی که حالا خیلی جنتلمن هستن، پول نمیگیرم. Then how do you live? Mr. Robinson asked. بعد آقای رابینسون ازش سوال کردی بعد چجوری زندگی خودتو اداره میکنی؟ Most gentlemen pay me quickly. The dentist said the gentleman، اونایی که خیلی انسانهای شریفی هستن، پول منو سریع پرداخت میکنن. But some don't. اما بعضیاشون نه. I wait for money for 2 months. میگه من 2 ماه برای پولم صبر میکنم. And then I say، و بعدش درخواست پولو میکنم. The man isn't a gentleman. And then I ask him for the money. اون مرد میگه من 2 ماه برای پولم صبر میکنم ببینم میدی یا نه. و بعد گفتش The man isn't a gentleman and then I ask him for money. بعد میگه که بعد که میبینم اون آقای خلاصه آدم نجیبی نیست، جنتلمن نیست، از او درخواست پول میکنن. اینم خلاصه به نظر من خیلی جذاب بود که میخواست به اون حالی کنه که تو اگه جنتلمن بودی پول ما رو همون اول به بسم الله میدادی. اینم داستان جالبی بود. Prescription. بچه prescription میشه نسخه. A woman accompanied her husband to the doctor's office. یه زنه accompany، بچه accompany میشه همراهی کردن. خب accompany گذشتهشه. یه زنه شوهرش رو خلاصه برد مطب دکتر. After the check-up، بعد از اینکه check-up شد، the doctor took the wife aside and said، اون دکتره خانومه رو برد یه کناری and said، took the wife aside بچه ها میشه یه کناری بردن. If you don't do the following your husband will surely die. اگر این کارهایی که میگم رو انجام ندی همسرت، شوهرت حتما خواهد مرد. چیه؟ Each morning makes him a healthy breakfast and send him off to work in a good mood. هر روز صبح براش یه صبحونه مقوی درست کن و با روحیه خوب اونو به سر کار بفرست. بچه
send him off to work in a good mood. به روحیه خوب خلاص اون بفرست سر کار. At lunchtime موقع نهار make him a warm nutritious meal and put him in a good form. Make him a warm nutritious meal. میگه برای این نهار یه غذای گرم و nutritious بچه‌ها میشه مقوی. یه غذای مقوی براش درست کن. خب بعد چیکار کن؟ And put him in a good form of mind before he goes back to work. و قبل از این که بخواد دوباره برگرده سر کار اون رو توی حالت روحی خوب قرارش بده. For dinner برای شام make an special meal. داره میگه یه غذای خیلی مخصوص درست کن. And don't burden him with household chores. و از اون برای کارهای خونه کمک نگیر. بچه chores میشه انجام کارهای خونه. مثل چی؟ مثل ظرف شستن، لباس شستن، جمع و جور کردن، جارو پارو کردن. این کارو بهش میگیم chore. خب don't burden him یعنی انجام burden یعنی یه بار روشونه کسی قرار دادن. بار کارهای خونه رو خلاص رو دوشش قرار نده. At home the husband asked his wife what the doctor had told her. وقتی رسیدن خونه شوهرش از خانم پرسید که دکتره چی بهت گفت؟ You're going. بعد she replied you're going to. تا همسرش بهش گفتش که مرگت نزدیکه. و در واقع این بود دیگه. اون در واقع خانم اینجوری گفتش آقا این نسخه که خلاص پزشک پیچیده رو عمرن من انجام نمیدم. خیلی خب بچه‌ها این داستانی بود که تو این ویدیو برای شما رفقای عزیز آماده کردم. امیدوارم که از دیدنش لذت برده باشید. اگر اینطور بوده لایک و شیر و کامنت فراموش نشه. اگه دوست دارید قسمت قبلی ببینید داخل کامنت ها روی کلمه آی کلیک کنید و اون قسمت ها رو هم ببینید. نظرات، پیشنهاد، انتقادات هم هر چی داشتین داخل کامنت ها بنویسید. تو ویدیو بعد میبینمتون. موفق باشید.